12 بهمن 1357 هواپیمای ایر فرانس ساعت 9:27 صبح روی باند فرودگاه مهرآباد تهران میشینه تا آیت الله خمینی و همراهانش پیاده بشن. مردم اینجا آقای خمینی رو از نزدیک میبینن. پیرمردی که با وجود همراهان معروفش دست در دست یک غریب ناشناس پله های هواپیما رو پایین میاد. این مرد رو خلبان هواپیما یا مهماندار اون دونستن، اما اشتباهه. این چهره که امروز بخش مهمی از تاریخ انقلاب شده رازهای عجیبی داره که میخوایم توی این ویدیو براتون تعریف کنیم. پس با ما همراه باشید. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. آیت الله خمینی 14 سال دور از ایران زندگی کرد. 1 سال و 5 ماه بعد از سخنرانی 15 خرداد 42 به ترکیه تبعیدش کردند و سال بعدش هم به عراق رفت. از اینجا تا 14 مهر ماه 57 که اون راهی پاریس شد و تو حومه این شهر یعنی نوفل و شاتو سکونت کرد کمتر مصاحبه کرده بود. اما تو فرانسه فعالیتش زیاد شد و بیانیه ها و سخنرانی ها و مصاحبه های زیادی کرد که به شکل جزوه وارد ایران می شد. آیت الله خمینی نهایتاً موفق میشه مردم ایران رو با خودش همراه کنه، به ایران برگرده و جمهوری اسلامی رو بر پایه نظریه ولایت فقیه بنیان بذاره. هواپیمای ایر فرانسی که انقلابیون اجاره کرده بودن تا خمینی رو به تهران بیارن پر از شخصیتایی بود که برای سرنگونی حکومت محمد رضا شاه تلاش کرده بودن. کسانی که خمینی رو امام خودشون میدونستن و کمک کردن تا مسیر رهبری او در ایران هموار بشه. کسانی مثل احمد خمینی، ابوالحسن بنی صدر، هادی غفاری، حسن لاهوتی اشکوری، صادق قطبزاده، محمد منتظری، ابراهیم یزدی و خیلی های دیگه. اما آیت الله خمینی لحظه‌ای که میخواد از پله های هواپیما پایین بیاد، تو ازدحام بالای پله میون همراهانش تصمیم میگیره که همراه هیچ کدوم از اونا نباشه و با یه نفر دیگه پا به خاک ایران توی مهرآباد بذاره. کسی که لباسی شبیه خلبان‌های هواپیما به تن داره و عینک دودی زده و با احترام ساعد دست چپش رو به دست خمینی داده و با هم پله پله از هواپیما پایین میان. این تصویر مهمیه تو تاریخ ایران، تصویری که تمام این سالها بازسازی شده و نظام جمهوری اسلامی اون رو مبدأ شکلگیری خودش میدونه. بارها ماکت این لحظه رو ساختن و بهش ادای احترام کردن. تو مراسم حکومتی و جشن‌های پیروزی انقلاب اسلامی عکس این صحنه رو گذاشتن تا یاد این لحظه رو زنده نگه دارن. عکس این مرد کنار بنیانگذار انقلاب اونقدر مشهوره که دیگه نمیشه حذفش کرد. اما این مرد کیه؟ آیا اونطور که اوایل انقلاب میگفتن خلبان یا مهماندار هواپیما بوده؟ اسم کاملش اینه: ژرار ژان فابین باتوش، که تو مرکز اسناد مجلس به صورت مخفف ژرار جی اف باتوش ثبت شده. مردی تبعه کشور فرانسه و اصالتاً اهل الجزایر. تاریخ تولدش رو 19 اردیبهشت 1322 نوشتن که در این صورت سال 57 حدوداً 35 ساله بوده. باتوش خودش رو خبرنگار معرفی می‌کرده، اما در اصل در استخدام پلیس فرانسه بوده. خودش ماجرای نزدیکیش به خمینی رو در گفتگو با سایت مرکز اسناد انقلاب اسلامی اینطور تعریف کرده: وقتی آقای خمینی به پاریس اومد، پلیس فرانسه چند نفر رو برای محافظت نزد ایشان فرستاد، اما آقای خمینی هیچ کدام را نپذیرفت تا اینکه قسمت من شد. در همون دیدار اول علقه‌ای بین من و آقای خمینی برقرار شد و چون فارسی هم صحبت می‌کردم مزید بر علت شد.
در مدت 116 روز اقامت ایشون توی نوفل شاتو همیشه با آقای خمینی بودم. اینجا نوفل شاتو محل اقامت آیت الله خمینی تو فرانسه است که ژرارد باتاوش مأمور پلیس فرانسه رو کنار آیت الله خمینی میبینید. توی این عکس هم میتونید باتاوش رو ببینید که پشت سر آقای خمینی و همراهانش توی نوفل شاتو راه میره و مراقبه تا اتفاقی نیفته. باتاوش رو با توجه به گفته‌های خودش و این عکس‌ها محافظ شخصی خمینی دونستن. اما کار باتاوش بعد از رسیدن خمینی به تهران تموم نمیشه. اتفاقاً فعالیت‌های باتاوش تو ایران بعد از بهمن 57 بیشتر هم میشه و به یکی از نزدیکان آیت الله خمینی تبدیل میشه. بهتره دلیل موندنش تو ایران رو بعد از 12 بهمن 57 از زبون خودش بشنویم. بعد از ورود به ایران به علت علاقه‌ای که به آقای خمینی پیدا کرده بودم، به احمد آقا پسر ایشون گفتم میخوام توی ایران بمونم. احمد آقا پرسید دولت فرانسه برای شما مشکلی درست نمیکنه؟ گفتم خیر، خودم رو بازنشسته میکنم. بعد از موافقت امام و احمد آقا و گرفتن حکم بازنشستگی به ایران اومدم و با نظر احمد آقا با مصطفی چمران و بعد هم مرحوم نظران همکاری‌های متعدد داشتم. در کارهای مختلف کمک میکردم. باتاوش میگه در کارهای مختلف کمک میکرده. اصلا چه کارایی؟ این تصویر سندیه به امضای صادق خلخالی به تاریخ 23 آبان ماه 69 که باتاوش رو به عنوان مشاور خودروسازی در ایران تعیین کرده. متن پیام اینه: برادر ژرارد باتاوش، نظر به شخصیت فنی شناخته شده و تایید شده شما توسط مسئولین محترم نظام جمهوری اسلامی و خدمات شایسته‌ای که تاکنون در راه اطلاع آن به این کشور عرضه نموده اید و با توجه به شناخت کاملی که در خصوص صنایع اتومبیل سازی اروپا و بالاخص کشور فرانسه دارا می باشید، به جناب عالی مأموریت داده می شود در خصوص کم و کیف قرارداد فیما بین کمپانی های پژو و رنو با شرکت های طرف قرارداد ایرانی بررسی جامع و دقیق به عمل آورده و صلاح نظام جمهوری اسلامی را به این حوزه اعلام فرمایید. بدیهی است کلیه ارگان های ذی‌ربط موظف به همکاری با شما و اجرای خواسته های جناب عالی می باشند. با تأییدات الهی و آرزوی توفیق جناب عالی در راه خدمت به اسلام و مسلمین و من الله توفیق، صادق خلخالی. انتهای این نامه مهر تولیت حرم عبدالعظیم رو داره. خلخالی تو سال 69 یعنی زمان نوشتن این نامه همزمان نماینده مجلس شورای اسلامی و مجلس خبرگان رهبری بود، اما تولیت مدرسه حرم عبدالعظیم تو تهران رو هم به عهده داشت. برای همین مهر حرم پای این نامه خورده. البته اینکه قرارداد خودروسازی به مدیریت حرم چه ارتباطی داره خودش موضوع مفصل و جداییه. نکته دیگه این نامه اسم باتاوشه که خلخالی اون رو ژرارد نوشته. این سند نشون میده که باتاوش تو تاریخ 15 آبان 58 دین خودش رو اسلام و اسمش رو به رضا تغییر داده. اینکه چرا خلخالی 11 سال بعد هنوز اون رو تو نامه رسمی ژرارد خطاب میکنه به این دلیله که باتاوش نتونسته بود پاسپورت و شناسنامه ایرانی بگیره. تلاش هم کرده بود ولی نمیدونیم چرا هیچ وقت نصیبش نشد. به هر حال باتاوش مأموریت پیدا میکنه تا قرارداد خودروسازی های ایران و فرانسه رو تحت نظر بگیره. اونم توی وضعیتی که برخلاف گفته نامه خلخالی تجربه آنچنانی تو صنعت خودروسازی ازش ثبت نشده. اما این اولین حکمی نیست که اینطور به باتاوش داده میشه. برخی اسناد نشون میدن باتاوش به مدت 11 سال مشاور خمینی تو امور نظامی بوده و با مصطفی چمران به گفته خودش به عنوان مهندس راه و ساختمان همکاری فرهنگی و عمرانی داشته. سال 1374 هم تو طرح مشارکت دامداری و صنایع لبنی سابای فرانسه با شرکت کشت و صنعت ایران تیردام همکاری داشته.
اما مهمترین نکته این فعالیت‌ها همون مشاور نظامی آقای خمینی بودنشه که جلب توجه میکنه. سوال اینه که یه مأمور پلیس یا محافظ شخصی چرا باید مشاور نظامی باشه؟ این تصویر مطلبیه تو روزنامه فیگارو از فرانسه که با تیتر راز ژرارد ژان فابین باتاوش تو 14 بهمن ماه 1387 منتشر شده. توی این مطلب اینطور نوشته شده: مردی که با لباس آبی رسمی بر روی پله ها بود یک مأمور سرویس های اطلاعاتی فرانسه بود که مأموریت داشت اطلاعاتی درباره آیت اللهی جمع آوری کنه که پس از سالها زندگی در تبعید میرفت تا هیجانات توده های ایرانی رو شعله‌ور سازه. به این ترتیب فیگارو اعلام میکنه که باتاوش رسما جاسوس بوده، جاسوسی از طرف کشور فرانسه تا از کار آیت الله خمینی سر در بیاره. برای بهتر فهمیدن موضوع باید یه سری به لبنان بزنیم. تو سال 1361 14 تیر ماه 1361 4 ایرانی در لبنان راهی سفارت جمهوری اسلامی تو بیروت بودن که در پست بازرسی برباره توسط یک گروه شبه نظامی مسیحی لبنانی یعنی فالانش ها روبوده میشن. احمد متوسلیان فرمانده سپاه معروف ترین اونا بود و 3 نفر دیگه هم سید محسن موسوی کاردار سفارت جمهوری اسلامی، کاظم اخوان عکاس خبرگزاری ایرنا و تقی رستگار مقدم کارمند سفارت بودن. این 4 نفر تا همین امروز هم پیدا نشدن، گرچه اسنادی از که نشون میده هر 4 نفرشون کشته شدن، اما هنوز هم بعضیا منتظرن تا این اشخاص برگردن ایران. به هر حال حمید داوودآبادی، محقق و نویسنده‌ای که درباره جنگ ایران و عراق تحقیق کرده، مطلبی رو نوشته که به موضوع ما و این 4 نفر ایرانی ناپدید شده مربوطه. اون میگه اوایل دی ماه سال 81 شاهرخ سلطان احمدی، خواهرزاده یکی از این 4 نفر یعنی کاظم اخوان عکاس خبرگزاری ایرنا، خبر میده که فرزند سید محسن موسوی کاردار سفارت جمهوری اسلامی تو لبنان شماره فردی فرانسوی رو بهش داده و گفته این مرد ادعا میکنه اطلاعاتی از 4 گروگان ایرانی داره. سلطان احمدی میگه که با این فرد تماس گرفته که خودش رو رضا باتاوش معرفی کرده. عصر همون روز تو میدون سپاه تهران تو طبقه دوم یه لاستیک فروشی باش قرار میذاره تا ببینه چه اطلاعاتی از این 4 نفر داره. رضا باتاوش ادعا کرده که تو منطقه بیروت شرقی، جایی که تحت سلطه فالانش ها بوده، توی زندانی که چند سلول داشته، تک تک گروگان‌های ایرانی رو دیده. اون گفته که فالانش ها حاضر بودن در قبال یک کشتی نفت از سوی ایران اونا رو آزاد کنن. وقتی از باتاوش زمان ملاقات با گروگان ها رو پرسیده، گفته که سال 1375 بوده و همین نکته عجیبیه، چون این زمان دیگه فالانش ها تو لبنان قدرت گذشته خودشون رو نداشتن و زندان و پادگانی هم در اختیارشون نبوده. وقتی خواهرزاده اخوان همین موضوع رو به باتاوش میگه، اون جواب داده که با چشمان بسته به اون مکان منتقل شده و چیز دیگه‌ای به یاد نمیاره. حمید داوودآبادی با تعریف کردن این خاطره میگه که باتاوش خواسته تا در قبال تهیه یک خانه و از اون مهمتر پاسپورت و شناسنامه ایرانی به اسرائیل سفر کنه و واسطه بشه تا گروگان‌های ایرانی آزاد بشن. اینطور که از این خاطره برمیاد باتاوش انگار کلاهبردار بوده. این کارش سابقه هم داشته. قبلا هم همین حرفا رو به نصرت کاشانی رئیس وقت سازمان جانبازان زده که یه خانه هم به نامش زده بودن و حتی مسئولین رده بالای انتظامی هم بهش قول داده بودن که حاضرن مشکل پاسپورت و شناسنامه ایرانیش رو حل کنه. نکته جالب اینه که نصرت کاشانی بعد از این اتفاق عنوان کرده که به باتاوش شک کرده و رفقای نزدیک هم بهش گفتن باتاوش مشکوک به جاسوسیه و بهتره که نزدیکش نشه.
اینطور که معلومه باتوش در دوران پیری و بعد از اون همه فعالیت اقتصادی نتونسته بود اوضاع مالی خودش رو سر و سامون بده. خودش میگه که همسر ایرانیش مال و اموالش رو بالا کشیده. همسر باتوش زنی به نام بیتا آهی بوده که از ثمره این ازدواج 2 فرزند باقی مونده، یه دختر و یه پسر که حالا بین آمریکا و ایران تردد میکنن. باتوش گفته زن ایرانیش خانه و زندگی او رو گرفته و برای همین هم در دوران پیری آواره شده و هر روز خونه یکی از دوستانش زندگی میکنه. احتمال اینکه این آدم جاسوسی بوده که به مرور سوخته شده و بعد هم تلاش کرده تا با کلاهبرداری برای خودش زندگی دست و پا کنه خیلی زیاده. به هر حال عکسش کنار آیت الله خمینی تو لحظه مهم انقلاب اسلامی ثبت شده بود و حاضر نبود این نعمت رو از دست بده و از ایران بره. این عکس سال 1393 از باتوش ثبت شده. مربوط به زمانیه که پا به سن گذاشته و حدوداً 71 سالشه. اینجا باتوش رو تو نهاوند میبینید. روز راهپیمایی 22 بهمن 93 که برای مردم سخنرانی کرده. 1 سال بعد از این سخنرانی تو 27 دی ماه 94 ژرارد باتوش از دنیا میره که تو بهشت زهرای تهران دفنش میکنن. البته روی سنگ مزارش تاریخ تولد رو به جای 1322 سال 1321 ثبت کردن. باتوش به این ترتیب با خمینی به ایران میاد و همینجا هم از دنیا میره. خیلی از محققین اون رو جاسوس میدونن و برخی هم میگن کلاهبردار بوده. اینجا درون هواپیمای ایر فرانس در روز 12 بهمن ماه 57 باتوش جوان رو میبینید که کنار همراهان آیت الله خمینی ایستاده. اینجا دقایقی قبل از پیاده شدن بنیانگذار انقلاب از هواپیماست و باتوش هنوز معروف نشده. از لحظه ورود به ایران فقط به خاطر گرفتن دست خمینی و ثبت شدن تو تصاویر تا 37 سال در ایران مأموریت‌ها و سمت‌هایی رو میگیره که نه تخصصش بوده و نه چیزی ازشون سر در می آورده. اگه جاسوس بوده باشه که احتمالش هم هست، باید بدون شک اون رو یکی از مهمترین جاسوسان قرن اخیر بدونیم. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید، خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.